سلام دوستان عزیز، خوش آمدین به ویدیوی جدید از چینل احمدیت. امروز تصمیم دارم که براتون یک غذای خیلی خوشمزه جور کنم دیگه. یک غذایی که 50 تام کدش بخورید و غذا بسیار ساده، برنج با گوشت مرغ. پس تا آخر ویدیو با ما باشین و بریم ببینیم که چیکارا خواهد کردیم. در زندگی هم قدستان پاک نشته بود. اینا مواد لازم برای پختن ازی گوشت زیبا و برنج زیباست. چون که خیلی مزه میده که میگم لاوای دانم میره. شما برین یک قسمت بسیار کم از وقتی که کلش پخته شد تمام شد سعی کنین باز برمیگردیم. Oh my god! Wow! طوری که شما دیدید معنوس خودم نمیفهم چرا رقم میشه. میگم شما حتما دیگه در آخر دیدین که چرا رقم شده. و انا گفتن همونه این کدام ویدیو آموزشی نیست که من شما رو یاد بدم چرا رقم غذا رو پخته کنین. یکی از بخش های ویدیوی چینل ماست که طوری که شما میفهمین در چینل ما ویدیوهای تست کردن غذا اپلود میشه و خیلی پست میشه، در جاهای لوکس میرم و بسیار کارهای خاص میکنم. میگم کلا در مورد غذاست و بریم ببینیم مواد اولیه غذا چی هستند. خب لوازم مورد نیاز میبینیم که روغن است، برنج است، گوشت است، زعفران است، دیگه بانجان رومی است، پیاز است و این بعض از مسالجات است. شما هر چی که مسالجات در خانه دیدین و گیرتان اومد حتما پرتید. خب به خاطر که ویدیو خسته کن نشه میریم ویدیو رو در سرعت بالا میبینیم. بعد از او باز میریم یک پاکت اومده نمیفهم پاکت چی است، میریم پاکت میگیریم میریم باز میکنیم و در آخر غذا رو امتحان کرده و ویدیو رو به پایان میرسونیم. فلان مرغا از بین که دو میده کنیم میرکن یعنی دو سه بسم الله الرحمن الرحیم. از خاطر است که در ویدیو که ویدیو اگر هیچ فایده نداره باید کار دخواد شما کار کردات کارا نکنید که دوستان انگار نکنید. ما کلانکار آدم است. خب ما گفتن همونه دیگه نان برنج ما را یک دو کت گیرک از برنج بندازیم دینی دمی زرشک بندازیم. یک دو کت گیرک انداختیم نان سر از پس بسته میکنیم. باز از او با زعفران هم اندازیم. زعفران اینی رو کنید بسیار خوبی هر طرف باش میکنیم. اگه نکنیم مهم نیست. فکر کنم دیگه که ویدیو غذا هم کافی است. بریم منال ببینیم که پاکت حسابش رقمه. با ما یک پاکت آمده نمیفهمیم پاکت چی است. حالا آمدیم که رو بگیرم. روی دیگه نشان داده نمیتونم چون آدرس خانه ماست. میگم باید میگه پاکت در اینجا باشه. بریم پیدا کنیم ببینیم این پاکت که است چی است. من نمیفهمم. ما کدام چیز سفارش هم ندادیم. ما چه می پاکت چی است. دوستا پاکت ها را گرفتیم. من نمیفهمم که این پاکت ها چی است از خاطر چیز. فقط همون فهمیدم ماله که او بی که است. همون جایی است که من کار میکنم یعنی از طرف شرکت در روان شده. این کی چی است نمیفهمم. بریم ببینیم که در این پاکت ها چی است. خودم هنوز نمیفهمم. اما میفهمم که از کار اومده و حدس میزنم که پاکت ها به خاطر دخترم اومده. به خاطر که ما قدیر نمیشه که بچه دار شدیم. یک 5 ماه میشه فکر کنم و به این خاطر شاید یک تحفه داشته باشن به خاطر دخترها. این دیگه ببینیم که چی است. این چی رقم باز میشه. باش که چوکو باز کنیم.
ناگفتنمون اینجا یک دانه نامه هم دادن. باش که اول همین نامهش سعی کنیم که چی نوشته کردن. نامهش نوشته سعی کنیم که در نامهش چی نوشته کردن. در این نامهش نوشته کردن که یافترک چطورکایی فان چطورکایی. در یک چیز نوشته کردن که از سطح ما بالای سه پشتش نمیگردیم که چی است. خود دیام پشتش نمیگردیم که در این نامه چی از خودش سعی میکنیم. نامهش بسیار خطرناک نوشته کردن. بسم الله حق یک 5000 یورو باشه. باش پاکتک چی است؟ او نه یک پاکت کاغذ خانه شاباد. میگه که داده که مچ می چی است و دیگه این خانه شاباد یک دانه کاسه داده که در این کاسه که میشه که یکان چیز پرتی بازی دقیقه میتونی تو مایدهش کنی. خانه شاباد و دیگه یک دانه مخیالم که بشقاب داده. تو پیچاندن کردن فقط بگی طلا روان کردن. یک دانه بشقاب چقدر گرنگ هستی. خانه شاباد. و بله یک سیت قاشق پنجه و چاقو که رواز نمیکنم فعلا. خانه شاباد این نیست. و دیگه چی دادن باش تو که این آمد پیسه آمد دیگه. و بله یک دانم گیلاس بسیار زیبا. این یک گیلاس شاید به درد بخوره. خانه شاباد. و دو کارتن کاغذ دیگه و یا کاغذ است. نجمی نواز کنیم یا نه. و بله دو کارتن کاغذ خانه شابادی رو دیگه باز نمی کنیم. در زیراش نخواد کنم چیز مهم باشه. یا هم کاغذ است. یا اشقالایش دور من لازم. باش که همین رو سعی کنیم که اگه حالش پیسه نبره اون مردم. و بله فقط کاغذ است. کاغذ های پاره شدگی خانه شاباد. اگه گفت چری داریم در میتین ایره در بتین به عنوان چیز استفاده کنیم. خیلیم که در داخلش باز همون چیز هست. حدس میزنم که همون چیز هست چون که نگفته نمانم به دخترهای دوگانگی دارم. خدا رو شکر حتما بردوش یک چیز روان کردم. خواهی را ما شما فهمیدیم که یک پاکت کارتن است. برند ما نمیخوره. و بله در داخل از هم چیزهاییست که در داخل از دیگه بود. خب دیگه حالا وقت از این رسیده که بخیر امتحان کنیم ببینیم که چه رقم آمده. ما بسیار کم حالا به خود میکشیم فقط یک امتحان کنم. بعد از او باز که ویدیو قطع دیگه واسه صفا دیگه میخوریم و تست میکنیم ببینیم دیگه که چه رقم آمده که بسیار گشنام شدیم. ببینیم که قوارش خوب بسیار زیباست دیگه. شما دیدین در تصویرها. بسم الله الرحمن الرحیم. اوه یک مزه میتن. تو باش که براتون گوشت نشان میدم چه خوب نرم شده. سعی کنین گوشت سعی کنین پخته وره جدا میشه. بسیار یک گوشت نرم خوبش. خوب هموطنای عزیز غذا را خوردیم. جایتان خالی. خیلی مزه‌دار بود. طوری که میبینین ما دیگه همون تو لنگ لاش افتادیم. بیخی مرا این غذا همون تو گنگس کرد. بسیار یک غذای مزه‌دار بود. حتما شما هم در خانه امتحان کنین و باز بگوین که چه رقم مزه داد. شما را در کامنت باز با ما به اشتراک بذارید. انشالله تا یک ویدیو دیگه شما را به خدای پاک مسپارم. تا ویدیو دیگه الله یار نگهدارتان.